میخوام ازت یه سوال بپرسم. فکر میکنی که 24 ساعت عشق و حال و سفر به آمستردام چقدر میتونه برات هزینه داشته باشه؟ تو این ویدیو قراره که با هم بررسی کنیم که برای آیتینری یه سفر یک روزه تو کدوم لوکیشن هتل بگیریم، کجا چی بخوریم و چی ببینیم. درود رفقا، شکو هستم. خوش اومدیم به کانال گلوری تریپس. قراره که با هم توی این ویدیو کلی مطالب جالب رو در مورد آمستردام بشنویم و تجربه کنیم که اگر قرار بود به آمستردام سفر بکنی، سفرت باحالتر و خفن‌تر باشه. اگرم قصد مسافرت به آمستردام رو نداری، ببینی، بشنوی، یاد بگیری و مقایسه بکنی با جاهای دیگه‌ای که رفتی. و میخوام اینو بهتون بگم، لطفاً سابسکرایب کن. این پارت اول از سری ویدیوهای آمستردامه. بعدیاش خفن‌تر و باحال‌تره و قراره گوشه کنار آمستردام رو یه جوری بهتون نشون بدم که تا حالا ندید. اما مهمترین بخش سفره، یعنی رزرو و لوکیشن هتل و خدماتی که هتل بهمون میده. من با توجه به سابقه کاریم که بعداً توی یه ویدیوی جدا براتون میگم و خودم رو بیشتر معرفی میکنم که شما هم با من بیشتر آشنا بشین، و با توجه به سالهایی که به هلند مهاجرت کردم و سفر کردم، پیشنهاد خودم یا ترجیح خودم استفاده از سایت booking.com، چه برای رزرو هتل و چه برای پرواز. خب با هم بریم اول لوکیشن ها و قیمت های هتل رو بررسی کنیم، بعد بریم سراغ بقیه ماجرا. اپلیکیشن یا سایت booking.com رو باز میکنیم و تو قسمت دستینیشنش آمستردام رو سرچ میکنیم. اما بهتون پیشنهاد میکنم که کنار آمستردام یه سنترال استیشن اضافه کنین، یعنی ایستگاه قطار آمستردام که هتل های همون محدوده رو بهتون بده که که به همه جا نزدیک باشه. در واقع لیست و قیمت های هتل های مختلف رو داریم میبینیم. اما به نظرم اینجوری که همه رو روی نقشه و یه جا ببینیم و بتونیم در کنار هم مقایسهشون بکنیم خیلی راحت تره. بیاین این گوشه نقشه رو باز کنین. اینها هتل های محدوده سنترال استیشن آمستردامن و تقریبا میتونم بگم به همه مناطق توریستی و رفت آمد و اینها نزدیکن. میشه این محدوده‌ای که دارین میبینین که حوالی کانال های آمستردام و دقیقا توی مرکز شهرش. حالا با هم نگاه کنیم ببینیم که اگر که هتل ارزون بخوایم بگیریم چه خدماتی داره. مثلا این 132 یورو به نسبت قیمت بقیه هتل ها ارزون تره. یه دونه هم اون گوشه اون بالا داریم 110 یورو که باید این مسافت آب رو با این قایق هایی که مسافرها رو جابجا میکنن از این ور به اون ور ادامه بدین تا برسیم به قلب آمستردام. پس ارزش نداره. بریم همین 132 یورویی رو ببینیم امکاناتش به چه صورتیه و چقدر توقع داشته باشین از هتل های آمستردام وقتی که 132 یورو بپردازین. برای صبحونش باید روزانه 16 یورو بدیم. این خود هتل و اتاقاش هم بریم ببینیم. اما بریم مقایسهش بکنیم با هتل گرونتری که 204 یورو قیمتش و دقیقاً خیلی نزدیک به سنترال استیشن یا ایستگاه قطار آمستردام. خب همونطوری که دارین میبینین خدمات خیلی بهتری رو داره به ما میده
و حتی نوشته که آشپزخونه هم داره تو خودش. 204 یورو، 5 تا دونه دیگه فقط با این قیمت شما میتونین رزرو داشته باشین و صبحونش هم 19 یوروه بابت هر روز. البته چند تا از عکسای هتل رو ببینیم، امکانات اتاقش و اینا رو هم یه چکی بکنیم. و اینجا داریم فواصل هتل رو با نقاط مختلف توی آمستردام میبینیم. ساختمونی که دارین میبینین سنترال استیشن یا ایستگاه مرکزی قطار آمستردامه و خیابون روبروش خیابونیه که تقریبا تمام توریست هایی که به هلند سفر کردن یک بار اینجا قدم زدن و عکس گرفتن و کره‌خوری کردن. اون طرف دیگه این خیابون معروفترین و اصلی ترین لوکیشن توریستی آمستردامه. این خونه هایی که دارین میبینین که خب نماد آمستردام هم هست. خیابونی که ادامه میدیم میرسیم به میدون دام. میدون دام که اون علامت سفیدی که وسط میدون میبینین نشونش هستش، تقریبا میتونم بگم قلب توریستی آمستردامه. سمت چپش یه مرکز خرید بزرگ به نام بنکورف که میتونین خریداتون اونجا انجام بدین و روبروش کاخ سلطنتیه و دور همین میدون موزه مادام توسو هم قرار. اگر تا اینجای برنامه رو با من همراه بودی، سابسکرایب یادت نره که نوتیفیکیشن ویدیوهای هفته‌های بعدم برات ارسال بشه و ببینی و از دست ندی. اگر سوالی هم داری حتما توی کامنت ها برام بنویس، خوشحال میشم و جواب میدم بهتون. اما مهمترین چیز و یکی از گرونترین چیزها پارکینگه. اگر کنار خیابون یا بغل کانال های آمستردام بخوایم پارک کنیم، خب هزینه‌اش به تبع خیلی بالاست و فکر میکنم بهتون گفتم که گاهن تا ساعتی 12 یورو هم میرسه. اما چی کار بکنیم؟ اگر که هتلتون پارکینگ نداشت، میایم نزدیکترین پارکینگ پی به علاوه آر به هتلمون رو توی گوگل سرچ میکنیم و ماشینمون رو میذاریم اونجا. تیکت پارکینگتون رو بردارین و برای استفاده از وسایل حمل و نقل عمومی از دستگاه هایی که برای خرید تیکت توی پارکینگ های پی به علاوه آر هم اصولا وجود داره و یا توی ایستگاه های قطار میایم کارت روزانه و یا هفتگی و یا حتی ساعتی هم داره به نام GVB. این کارت رو میخریم و میتونیم با این کارت از تمام وسایل حمل و نقل عمومی استفاده بکنیم توی آمستردام. حالا موقعی که برمیگردیم، چه بعد از یه روز چه بعد از نهایتاً 4 روز، ماشینمون رو از پارکینگ پی به علاوه آر برداریم و میریم که هزینه‌اش رو حساب بکنیم. هزینه‌اش هر چقدری که شده برای یه روز هول و هوش مثلا بین 13 تا 20 یورو یا برای 4 روز گذاشتیم هول و هوش 100 یورو، میایم اون کارت استفاده از وسایل حمل و نقل عمومی رو که خریدیم میدیم به دستگاه و یهو دستگاه صورت حسابمون رو میکنه شبی 1 یورو. پس اینجوری هم از وسایل حمل و نقل عمومی با قیمت خوب استفاده کردیم و بدون استرس و هم هزینه پارکینگمون خیلی اکونومی و مقرون به صرف است. حالا قسمت
خوشمزه ماجرا، یعنی رستوران گردی، چی بخوریم چی کار بکنیم. خیلی از شماها به طبع دوست داریم وارد هر کشور یا شهری که میشین اون غذای اصیل و یا غذای مخصوص اونجا رو بخوریم. من توی این ویدیو 2 تا رستوران رو بهتون معرفی میکنم، 2 تا رستوران هلندی قدیمی، اما ترجیحاً قبلش رزرو بکنیم. اولین رستوران پنتری هستش که از قدیمی ترین رستوران های آمستردامه که از سال 2000 به صورت خانوادگی اداره میشه و به جای یک جای دنج و صمیمیه که میتونین غذاهای هلندی رو با دستپخت خونگی تیست کنین و قیمتاش رو هم که دارین میبینین. گرونترینش که شامل سوپ و بیکن و یه دونه ماهی هرینرینگه و چند تا هم بیتر بالون، همه اینها رو هم میشه 41.5 یورو. و رستوران مودرز یعنی همون مادرها 1990 افتتاح شده، وایبش خیلی متفاوته، پر از عکس های مادرهایی که رفتن اونجا و غذاهاشون رو تیست کردن و مودرز به خاطر غذاهای سنتی هلندی شناخته میشه. پیشنهاد جالبتر و هیجان انگیزتر بهتون بدم، چند تا رستوران ایرانی توی آمستردام هست به نام من و تو، کوروش. سامان، دربند، کلی رستوران ایرانی داریم. اما در کنار همه این رستوران های ایرانی یک ساندویچی قدیمی ایرانی داریم که میتونین اونجا ساندویچ های مغز و زبون، ژامبون تنوری و یا هایدا رو دقیقاً با طعم ایران تست کنیم. و اما جاذبه های توریستی آمستردام، قطعا همه شماها میدونین که آمستردام مهد آزادی دنیاست، یعنی ولکامه هم برای توریست هایی که دنبال تجربیات خاصن و هم توریست هایی که دوست دارن فرهنگ و تاریخ و کالچر هلند و آمستردام رو ببینن و بشناسن.
این شیرینی ها اسمش چورسه و اصالتا اسپانیاییه، اما توی هلند زیاد فروخته میشه. اینجا هم ما خیابون رد لایت دیستریکت رو داریم، هم کافی شاپ هایی که خیلی فرق دارن با کافی شاپ های دنیا و هم موزه ونگوگ رو داریم و مادام توسو و غیره. پس آمستردام بچه ها کلی جذابیت داره که توی ویدیوهای بعدی که در مورد آمستردام گذاشتم، توی یکی از ویدیوها فقط به سایت های توریستی و جاهای دیدنی آمستردام پرداختم و توی یه ویدیو دیگه در مورد اینکه چرا آمستردام مهد آزادیه و این داستان اصلا از کجا شروع شده و تاریخ رد لایت و کافی شاپ ها چیان براتون ویدیو گرفتم و توضیح دادم. پس توی این کانال همراه من باشین، چون همینجوری گوشه و کنار شهرهای اروپا رو میجوریم و میشکافیم و کلی در کنار هم کیف میکنیم و چیز زیاد میگیریم. بهترین پیشنهادی که قولش رو بهتون دادم خرید کارت آیم آمستردامه. چرا؟ چون این کارت رو میتونین از یه روز یا حتی بیشتر برای تعداد روزهای بیشتر شارژش بکنین و بیشتر از 70 تا موزه رو رایگان ببینین، یک روز هم دوچرخه رایگان اجاره بکنین و از همه هیجان انگیزتر اینکه یه روز گشت قایق سواری یا کشتی دارین روی کانال های آمستردام. اگر با من همراه بودی و از این ویدیو خوشت اومد و لذت بردی، حتما سابسکرایب یادت نره که ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندی و اگر لایک و کامنت برای من بذاری که کلی انرژی خوب به من دادی. پس تا ویدیو بعد.